بسم الله الرحمن الرحیم. امام مگه العالم بزمانه لا تهجم علیه اللوابس. کسی که آگاه باشه به زمان خو، به حالات زمان و شرایط و گراوند ریالیتیز و غیره، او مشکلات بریز و هجوم نمیره، از مشکلات او فرار نمونه و مشکلات زمینگیر نمونه. لذا مطابق اسلام که تعلیمات توخکنی، اسلام احکام فردی هم داره، احکام اجتماعی هم داره، احکام سیاسی اقتصادی هم داره. در ازی اوضاع و احوال شما باید متوجه باشیم که در میدل ایست بسیار جنگ خطرناک، یعنی امکان داره لاکها نفر لقمه اجل جور شونه، لاکها نفر مهاجر شونن و از ملکهای خود فرار کنن، مخصوصا افغانستان، پاکستان، سوریه و غیره، یا مثلا حتی ممکن در ایران هم بسیار جنگ صورت بگیره و در ترکی و غیره. همین مسائل ها در این ممالک جنگ ها صورت گرفتنی هسته و از بسیار از دیر پلانینگ شده و منصوبه سازی شده که پروگرامینگ جور شده که این منطقه را در مشکلات باید مبتلا کنی. لذا جنگ ابتدایش از غزه شروع شد، از بعد در لبنان است، جنوبی لبنان است. لبنان بسیار به مشکلات کست مبتلا کده. اینجا هم جنگ شروع حزب الله بسیار ده خوب انداز دفاع مونه داره و جوابی کاروایی مونه، لیکن خب هر امریکا میخواه چین را خراب کنه، امریکا میخواه ایران را خراب کنه، امریکا میخواه که اهداف شوم خو که میخواه بیرسه این منطقه را حتما در جنگ مشغول مونه. شما توخکین در منی از 2022 این پلانینگا شروع شده. در تاجیکستان باقاعده کمپ‌های مهاجرین نصب شده، جور شده، بسیار پیسه که خرج شده. خب وقتی که اول در یک ملکی که اصلا بی‌طرف است، اون چطور مهاجرین کمپ جور شونه باقاعده برای لاکها نفر، خب معلوم میشه که یک پروگرامی مگه هسته. لذا ما باید توجه کنیم، آگاه باشیم از اطراف خون و توخ کنی که دشمن درو چی کار مونه، دشمن درو چی کار نمی. ده حزب الله که پیجرز و غیره بلاست شد و بسیاری از کماندرای حزب الله و مردم های عام به شهادت رسید. از 2020 تقریبا یا 2022 اینا باقاعده برای زی تکنولوژی کار کردن و ای کار روایی کار خو عملی کردن. لذا امیتر اینها در مختلف طریقه ها امی جاهایی که میخواه جنگ را بیندازه عوام شد در مختلف موضوعاتی که زیاد اهمیت نداره در زنا مبتلا مونه، مثلا شیعه و سنی را جنگ شیرا بڑکاو مونه و الله یاری را از خاطر مزید من پاکستان اورده. حتی لباس زیر کسته تو منی که لباس اونه مبشه کدیک تایی مایا مناظره مونه توهین های به مقدسات اهل بیت اهل سنت مونن. ازولو هم چندن ذاکرین را یا چندن از مولای مفتی های وهابیا را اونها را پیسه میده تا مردم و جوان ها در زی مسائل مشغول شونن و اصلی اهداف از اونا که میخواه در زو بیرسه جوان ها نمیرسه. لذا شما توخکین ما اینجا که وقتی که ما یا لایری را گپ نزنی بسیاری جوان ها ما مگه برکچی مناظره کو فلان بابا یک شیطان و یک جاسوس و یک علیکار که درو از اصلی اهداف استعمار درو ذهنها را جوانها را یک دیگه طرف مبره. ما که چطور کسی برو مناظره کنی؟ او یک جاسوس است، یک دشمن است. لذا او را خموسیال خیال نمونی. دویم دیگه که او برای یک خاص شیطانی مقصد که ما یک کار نه ولا چریمونه و بسیار مغالطه ها مونه که در اون مناظره فایده نداره. ما میخوایم شما را آگاهی بدیم. شما توخکین ما در ویدیوی قبلی هم گفته بودم که تیجانی صاحب که وهابی و شیعه شد، هزارها نفر شیعه کرد. امیتا زکزکی، علامه زکزکی رحمت الله علیه بزرگوار دامت برکاتو، بسیار 1 کروڑ 2 کروڑ نفر شیعه کرد، دفاع کرد جانانه و خوب انداز. ما همی سوال نمازمزی اطرافیای لایری که چند نفر کسته شیعه کرده سوای کدمزی چندن از مفتیای بیوقوف از نه مناظره مونه و جوان های ازمو زینش طرف امزی چیزها مشغول میشه. الان که مکتب ازمو واقعا عجیبه، مکتب ازمو بسیار صاف سوتره است و نیاز به ازی که ما بای مقدسات از اونها را توهین کنی هیچ نیه.
امام حسن عسکری علیه السلام میفرماید که شما امو مکتب ازمور صحیح اکسپلین کنین، توضیح بدین، تفسیر کنین، نیاز به جنگ و جدل نیه. دفاع خو کنو، معنی مانگی من دفاع نکنم، دفاع کنه، لیکن بسیار خوب انداز، بسیار خوب طریقه، یکی عمری، بکری، فلان فلان و توهین ها، اینها مسائل ها را مشکل مونه. ازوله با بعضی ازی وهابیار مومین گرنی که اینا خب یک عرب آبادی مسلمانا سنی هستن، اینا خلفای خود خوش دارن، عوام عادی هم هست، از مسائل ها خبر نیست، اونها هم یوز میشه و میگنی در بسیار جاهای پاکستان، در بسیار جاهای دیگه ممالک افغانستان و غیره میگنی که اونا داعش حمله مونن و اونا را از بین کسته مبرش به شهادت میرسندن. به خاطر کی؟ به خاطر امزی تند و اکستریمیست مناظره های الله یاری و مانندی ازی افرادها. چینل که است از امریکا جور میشه، چینل که است از انگلند که است جور میشه و مومینگانی که مشکلات که است پیدا میشه برای مسلمین و همیشه دیاتشون باشه که یگو که است ملک میخواه که ازی مثلا در پاکستان بگر اگر از گیرانی میخواه که ذهنی مردمار دیگه طرف ببره یا میخواه دیگه مقصد خو بیرسه اونجا یگو دماکا مونه یا یگو کشتار که است شروع مونه و یگو مسئله ایجاد مونه. مثلا این زمان مسئله پارچینار که است شروع کده که ذهنی مردم طرفی مسئله اسرائیل نره، مسئله حزب الله که است نره و همینطور هر ملک یگو ملک جاز میگن که حادثه شی مونه، اکسیدنت مونه، یعنی کرش مونه ورا تا ذهنی مردم طرف زوب ورا بس دمنی میډیا بسیار زیاد پرچار شي مونه، پروپاگاندا مونه، ذهنه های مردم طرف هم زوم ورا و اصل اهداف خو نامورن درم زور فولفیل مونن کسته. باید مو هوشیار باشی جوانهای عزیز ما خبر دارم شما دل پاک هستین، دل شما پاک است، اهل بیت خوش دارین، نگو کس که دفاع از اهل بیت مونه خوش شما، لیکن پس پرده ها را مو خفیه پرده ها را مو باید متوجه باشی اهداف از ایناره تا دشمن را نیلی که ده اهداف شون خو بیرسه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.